سلام. شگفت‌انگیزترین و مرموزترین چیزی که وجود داره بعد از مغز ما برای انسان‌ها به نظرتون چیه؟ خب مشخصه دیگه، فضا. چشم انسان همیشه به فضا بوده، همیشه در موردش داستان گفته و همیشه دوست داشته که بره داخلش. در مورد فضا و اجرام داخل اون و پدیدهایی که داخلش اتفاق میفته ویدیوهای زیادی خواهم ساخت. میتونین با سابسکرایب کردن اون ویدیوها رو از دست ندید. ولی موضوع این ویدیو چیه؟ تو این ویدیو میخوایم در مورد جایگاه ما داخل فضا و همچنین یه سری ساختارهای کلی داخل فضا بپردازیم. با من همراه باشید. کوچکترین اجرامی که داخل فضا وجود دارن سیارک ها هستن. در مورد سیارک ها تو این ویدیو کامل صحبت کردم. صرفا اینجا در همین حد بگم که اجرامی هستن که از چند ده میلیمتر تا چند ده متر قطر دارن و شکل نامنظم دارن و به شکل نامنظم به دور خورشید گردش میکنن. مکان اصلی این اجرام یکی بین مدار مریخ و مشتریه، یکی هم بعد از مدار آخرین سیاره یعنی نپتونه. به اونی که بعد از مدار نپتونه کمربند کویپر میگن. دلیل وجود این اجرام به اوایل تشکیل هر منظومه‌ای برمیگرده. بعد از اینکه ستاره اون منظومه تشکیل شد، از بقایای اون ستاره سیارات شکل میگیرن. بعد گرانش این سیارات دیگه اجازه تشکیل هیچ سیاره‌ای رو نمیده و این اجرام همینطوری سرگردان میمونه. اجرام بعدی از نظر اندازه سیاره‌های کوتوله هستن. این اجرام از سیارک‌ها بزرگترن ولی به سیاره‌ها نمیرسن. برای سیاره بودن 3 شرط لازمه که سیاره‌های کوتوله اونو ندارن. شرط اول اینه که اون جرم باید کروی باشه. شرط دوم اینه که باید به دور یه ستاره بچرخه و شرط سوم اینه که به جز قمرها چیزی دورش نباشه و دورش رو تمیز کنه. سیارک‌های کوتوله‌ای که در داخل منظومه شمسی وجود دارن معمولا یکی از این 3 قانون که معمولا هم سومی هست رو شاملش نمیشن و از سیاره به حساب نمیان. اندازه این اجرام در حد چند ده کیلومتره و بزرگترینشون از ماه کوچیک‌تره. اجرام بعدی از نظر اندازه قمرها هستن. قمرها اجرامی هستن که به دور سیارات میچرخن و یه مدار خاص دارن به دور این سیارات. بیشترین تعداد قمر مربوط به سیاره مشتری میشه با بیش از 95 قمری که داره به دورش میچرخه. از نظر اندازه دسته‌بندی بعدی به سیاره ها میرسیم. خود سیاره ها به 2 دسته گازی و سنگی تقسیم میشن. همونطور هم که گفتم این اجرام بعد از تشکیل ستاره اون منظومه به وجود میاد. پیرترین سیاره منظومه ما مشتریه که بیش از 4 میلیارد سال عمر داره. سیارات سنگی معمولاً کوچیک، کمچگال و بدون جو و با تعداد قمرهای پایین. سیارات گازی خیلی بزرگن، یعنی مشتری 75 برابر زمین جرم و حجم داره و قمرهای زیادی هم دارن. دلیل تشکیل سیارات گازی به این صورته: اول یه سیاره سنگی به وجود میاد، بعد این سیاره شروع میکنه جو خودش رو بزرگتر کردن تا اینکه مثلا به یه چیزی در حد اندازه مشتری میرسه. معمولا هم قطر این مرکز این اجرام قطری در حد زمین داره و یه سیاره سنگی اندازه زمین در مرکز همه این غول‌های گازی وجود داره. زمین هم اگه شرایطش وجود داشته باشه، یعنی به اندازه کافی گاز وجود داشته باشه، میتونه تبدیل به یه غول گازی بشه. ولی خب فعلا این امکان دیگه فراهم نیست، چون دیگه جرمی نمونده که به جو زمین به اون صورت اضافه بشه تا جو زمین به اون صورت غلظتش بره بالا. از 8 سیاره منظومه شمسی 4 تاش سنگیه، 4 تاش گازی. همه این سیارات رو هم میشه با چشم غیر مسلح در شب دید. حالا از نحوه رصد و شکلشون توی شب بعداً صحبت میکنیم. اجرام بعدی از نظر اندازه ستاره ها هستن. این اجرام دیگه نسبت به سیاره ها خیلی بزرگن. حداقل جرمی که لازمه برای تشکیل یه سیاره 75 برابر جرم مشتری، یعنی 75 تا مشتری رو ما فشرده کنیم یه ستاره به وجود میاد. خود خورشید هم چند تریلیون جرم داره. مورد انواع و
نحوه تشکیل و طول عمرشونم، طول عمر ستاره ها، تو این ویدیو کامل صحبت کردم. این اجرام از سحابی ها تشکیل شدن، سطحشون از پلاسماست و در مرکزشون هم واکنش های هسته‌ای تبدیل هیدروژن به هلیوم اتفاق میفته و از این طریق نور و گرما آزاد میکنن. عمر این اجرام هم معمولا از چند میلیون سال تا چند میلیارد ساله. تا اینجا ما با سیارک‌ها، سیاره‌های کوتوله و سیاره‌ها و همراه قمرهاشون به علاوه ستاره‌ها آشنا شدیم. خب حالا اگه همه این اجرام به مرکزیت ستاره‌ای شروع به چرخش بکنن به دور اون ستاره، یه منظومه به وجود میاد. خود منظومه ها هم انواع مختلفی دارن تو کیهان. برای مثال منظومه های دوتایی که از چند تا ستاره تشکیل شدن و این چند تا ستاره به دور هم دیگه میچرخن. و یه نکته هم در مورد منظومه خودمون، این منظومه هم خاصه و هم معمولی و به درد نخور. حالا چرا خاصه؟ چون خورشید یه ستاره‌ای با جرم معمولیه. معمولا ستاره ها یا جرمشون خیلی کمه یا خیلی زیاده که هیچ کدوم برای تشکیل حیات مناسب نیستن، یا اگرم جرمش مثلا در حد اندازه خورشیده، یه منظومه دوتاییه، دوتا ستاره داره و نمیشه که حیات داخل اون منظومه شکل بگیره و از این جهت خاصه. و از این جهت هم معمولیه که چون خب خیلی بزرگتر از اون وجود داره داخل کیهان و مثلا به چشم نمیاد. بعد از این اجرام اگه تعداد زیادی ستاره به دور یه ناحیه شروع به چرخش بکنن، یه خوشه ستاره‌ای به وجود میاد. بعد از این خوشه‌های ستاره‌ای میرسیم به کهکشان‌ها. این اجرام قطری در حد چند میلیون تا چند میلیارد سال نوری دارن، شامل سیاره‌ها، سیارک‌ها، منظومه‌ها، ستاره‌ها، سحابی‌ها، ماده تاریک احتمالاً و سیاه‌چاله‌ها هستند. در مرکز همه کهکشان‌ها یه سیاه‌چاله ابرپرجرم وجود داره که نظم این کهکشان رو درست میکنه. این اجرام 3 دسته هستی دارن: کهکشان‌های مارپیچ که متداول ترینشونه و شامل کهکشان خودمون هم میشه، کهکشان‌های بیضی شکل و کهکشان‌های نامنظم. دلیل شکلی این کهکشان‌ها به این شکل هم بمونه برای بعد. وقتی هم که چند تا کهکشان به دور یه مرکزی شروع به چرخش میکنن، یک گروه کهکشانی به وجود میاد. گروهی که ما توشیم گروه محلی نام داره و اگه این گروه به دور یه جرمی، یه دوره مرکزی شروع به چرخش بکنه، یه ابرخوشه به وجود میاد. ابرخوشه‌ای که ما توشیم ابرخوشه سنبله یا لنیاکیا نام داره. و اگه همه این اجرام رو از بالا نگاه کنیم به شکل یه رگ‌های عصبی دیده میشن. این رگ‌های عصبی جهان ما رو تشکیل میدن. حالا جهان ما رو هم به 2 صورت میتونیم بیان کنیم. که جهان قابل مشاهده است که جهانیه که انسان میتونه ببینه با قوی ترین تلسکوپ ها که خب قطرش 92 میلیارد سال نوری، و جهانی که احتمالاً وجود داره بیرون از جهان قابل مشاهده و قطری حدود 23 تریلیون سال نوری داره. حالا همه این عدد و رقم‌های بین قلم به سرنبگی در حالی هستند که انسان فقط تا به امروز تونسته تا 1 ثانیه نوری اونورتر خودش رو بره و کاوش‌های انسانی روی اون انجام بده. واقعا که باید بدونیم هیچی نیستیم و اینقدر سر و کله هم دیگه نزنیم برای به دست آوردن زمین. خب این از این بخش. بریم سراغ جایگاه ما توی کیهان. خب اگه شما بخواید به یه فضای آدرس بدین، باید اونو به این شکل بیان کنید: جهان هستی، جهان قابل مشاهده برای انسان، ابرخوشه لنیاکیا، گروه محلی، کهکشان راه شیری، یکی از 4 بازوی کهکشان راه شیری به نام بازوی شکارچی، منظومه شمسی، زمین. زمین ما در مقابل کیهان که هیچی، داخل خود منظوممون هم هیچی نیست. واقعا که باید بفهمیم هیچی نیستیم و بیرون از این کیهان هم ما جایی نداریم و خیلی هم با ارزشیم. چرا؟ چون چیزهایی که برای ما با ارزشن، یعنی طلا، الماس، نقره و فلزات دیگه، داخل کیهان به شکل خیلی فراوون وجود داره. چیزی که وجود نداره چوبه، چیزی که وجود نداره حیاته، تفکره. واقعا که ما یه الکترونی هستیم که میتونیم با ذهنی که داریم جهان بیرون رو پیمایش کنیم و از اون سر در بیاریم. و در آخر یه نکته جالب در مورد جهان ما: هر کدوم از این اجرامی که وجود دارن داخل فضا شبیه اجزای بدن ما هستن. مثلا هر منظومه شبیه به اتم‌های بدن ما، خود سیاره ها هم شبیه الکترونان، هر کهکشانی شبیه به یه مولکول و همینطوری الی آخر. انگار ما توی بدن یه موجود خیلی بزرگتر قرار داریم و
خیلی خودمون رو دست بالا گرفتیم. نظر شما در مورد این وسعت و این همه عظمت چیه؟ منتظر نظرتون هستم. تا ویدیو بعد با امید.